قتل الهه حسین نژاد دختر 24 ساله در هفته گذشته و همچنین قتل کبرا رضایی از چه مناسباتی ناشی میشه؟ دلیل این قتل ها و زنکشی ها چیست؟ آیا با سرنگونی جمهوری اسلامی ما دیگر با زنکشی، زنبیزاری و نرین سالاری روبرو نخواهیم بود؟ ربط همه این مناسبات به اپوزیسیون ایرانی و مواضعش چیه؟ در این لابلا به خبر ازدواج ایمان لعیا پهلوی هم طی 2 روز جشن مفصل و باشکوه و شاهانه در پاریس هم اشاره میکنیم. در برنامه ولتاژک این هفته به این سوالات پاسخ میدم و نشون میدم که زن بیزاری تا بیخ استخون بسیاری از مردان ایرانی، چه در اپوزیسیون چه در حاکمیت جمهوری اسلامی که در کلیتش حافظ مرد سالاری، حافظ تبعیض بر زنان هست، چگونه نفوذ کرده. نشون میدم که مرد سالاری امری متعلق به تنها دولت جمهوری اسلامی و تمام اعوان و انصارش نیست، بلکه در سطوح دیگری از جامعه هم ما میبینیم، در بین اپوزیسیون میبینیم، در موضع‌گیری هاشون میبینیم که چطور زن بیزارند. الهه حسین نژاد در هفته گذشته جسدش یافت شد. دختر 24 ساله تهرانی که دختر 24 ساله اهل تهران که از 4 خرداد ناپدید شده بود. اما این تنها قتل در طی روزهای اخیر نبود، یا لااقل تنها قتلی که خبرساز شد نبود. کبرا رضایی دختر افغانستانی نیز 50 روز قبل ناپدید شده بود و بالاخره جسد تکه تکه شده او در نزدیک‌های برامین یافت شد. 10 مورد از این قتل ها رو در سالهای اخیر دیدیم. قتل بیش از 375 تا 450 مورد قتل زنان در سال حاصل تنها حکومت کریه مذهبی جمهوری اسلامی نیست، بلکه حاصل یک تاریخ صدها ساله و هزاران ساله ریشه‌دار مرد سالاری هم هست. آنجایی که تبعیض بر زنان، ناچیز شمردن ارزش زنان و زندگی اونها، تمایل به کنترل و سلب اختیار زنان در مردان اونقدر شدت میگیره که گاه از این که نمیتونن زنی رو اونطوری که دلشون میخواد بهش کنترل بکنن، بعد از ابزار خشونت فیزیکی تا سرحد قتل و قتل استفاده میکنن. اسید پاشی رو یادتونه؟ چی شد؟ نتیجه تحقیقات در مورد این اسید پاشی ها که زندگی 10 زن رو نابود کرد به کجا کشید؟ اما دلم نمیخواد که به اینجا بسنده کنم. دلم میخواد بریم نگاه کنیم ببینیم هر کدوم از ما واقعا در مورد این قتل ها چی فکر کردیم. ببینیم که واقعا کجا با قاتل نیست عده‌ای تونستن همراهی بکنن، عده‌ای تونستن در نوشته هاشون جوری برخورد بکنن که گویا دارن علیه قتل الهه حسین نژاد و قتل های مشابه موضع میگیرن. اما یادتون میاد سعید حنایی وقتی در مشهد در سال حوالی 71 به قتل 16 زن دست زد و گفت اونا رو مثل سوس کشتم، معروف شد به قاتل عنکبوتی. یادتون میاد چطور مردم در مشهد، مردها در مشهد، مادرش و همسرش و حتی کودکش از کارش دفاع کردن؟ گوش بدید ببینید بچهش چی میگه. به کسایی که دارن الان فیلم میبینن بگم که اگه مسئولین
مراجعه کردم به زنا، رسیدگی کردم به کارشان که فوا اگه نکردم باز سیدنه دیگه هستن، باز در عرض سال چند نفر پیدا میشن که همجور کاری رو انجام بدن و واقعا توی مدت 10-20 نفر رو خودم پیشنهاد دادن، گفتم بیا کار بابات ادامه بدم، گفتم واسه حالا. درست میگه. سعید حنایی اعدام شد اما سعید حنایی ها زندند. حتی پسر خود سعید حنایی میتونه یک سعید حنایی دیگه بشه. من از سرنوشتش اطلاعی ندارم، نمیدونم امروز اگه این فیلم کودکی خودش رو ببینه چطور به این کودکی نابود شده نگاه میکنه. یا شاید نمیخوام متهمش بکنم به چیزی که ازش اطلاع ندارم، ولی در اون لحظه جابهای پدرش گذاشته و اگر در همون مناسبات رشد کرده باشه چیزی جزو از این بیرون نخواهد اومد. جامعه‌ای که در اطراف تشویقش میکنه، قهرمان میپندارتش، کسی رو که زنان رو میکشه و نابود میکنه و متنفر از زنان. هر کی به یک بهانه، یکی از زن کارگر جنسی خوشش نمیاد، یکی از زن بی‌حجاب خوشش نمیاد، یکی از زن سرکش خوشش نمیاد، یکی از زنی که مادر خوبی نبوده خوشش نمیاد، یکی دیگر از آن زنی که و زن و دختری که فرزندشه خوشش نمیاد. دیر می آمده، آرایش میکرده، دوست رو سر گرفته بوده و یا به خواستگاری جواب رد داده. این ناامنی زنان و دختران ایران مگه فقط در جمهوری اسلامی رخ داده؟ چند تا قتل میخواین در آلمان، استرالیا، آمریکا، کانادا که اتفاقا زنان و دختران ایران قربانی این قتل ها بودن. یادتون میاد اون آرایشگره که چندی پیش در استرالیا توسط شوهرش کشته شد با قیچی آرایشگاهش؟ یادتون میاد اون زنی که در دورتموند آلمان به قتل رسید به ضرب گلوله؟ یادتون میاد اون زنی که در دادگاه طلاقش در فرانکفورت به ضرب گلوله کشته شد؟ یادتون میاد؟ یادتون میاد؟ نه، یادتون نمیاد. برای اینکه اونقدر عادی شده که مثل غذا پختن و خوردن روزانمون فراموشش میکنیم، اهمیت خودش رو از دست میده. تجربه نشون داده در چنین قتل‌هایی روایت قربانیان رو ما نمیشنویم، ما داستان و سرنوشت قربانیان رو نمیشنویم. همه ما سعید حنایی رو میشناسیم، بر اساس زندگی سعید حنایی فیلم درست میشه، این فیلم در کن نمایش داده میشه، در خود جمهوری اسلامی بارها و بارها مصاحبه‌های متعددی صورت میگیره در مورد قاتل. میفهمیم قاتل مذهبی بوده، میفهمیم قاتل انسان رئوفی بوده، در جای دیگه میفهمیم قاتل در کودکیش آزار میدیده از سوی پدرش، خودش قربانی خشونت بوده و جامعه یاد میگیره با قاتل همدلی کنه. روایت زنان رو نمیشناسیم، نمیدونیم اون زنان چه زندگی داشتن که در اطراف حرم تن به خود فروشی میدن، بدنشون رو میفروشن تا بتونن نون شبی برای کی؟ ما اصلا نمیدونیم اینا خانواده داشتن یا نداشتن، ما هیچی در مورد اونها نمیدونیم و به این ترتیب تصویر قربانیان محو میشه از حافظه تاریخی جامعه و این قاتلینن که گاه حتی به عنوان قهرمانان مطرح میشن. برید سنگ قبر سعید حنایی رو ببینید چه کسانی بهش گفتن شهید، در روزنامه های رسمی از او به عنوان شهید نام بردن. خب این که جمهوری اسلامی دیگه تکلیفش معلومه، مگه انتظار دیگه ای داشتیم؟ اما اون کسانی که ادعا میکنن با آمدن دولت ملی تمام مشکلات زنان حل خواهد شد، دروغگویانی هستن که زندگی و جان زنان براشون ارزشی نداره و حاضرن برای رسیدن به قدرت حتی از همین احساسات زخمی و آسیب دیده زنان جامعه استفاده کنن. انگار که
در زمان سلطنت پدر ایشون زنی به قتل نمی رسید، زنی کشته نمی شد، زنی آتیش زده نمی شد، زنی به صورتش اسید پاشیده نمی شد. برید پرونده های آگاهی تهران رو که فقط تهران که در روزنامه های سراسری اون موقع بخشش منتشر می شد رو ببینید. زن کشی نه با انقلاب 57 اومده، نه با انقلاب ملی شما میره. از قضا من فکر میکنم خواستش هم در شما وجود نداره. ببینید علیرضا کیانیتون چی مینویسه راجع به این قتل، ببینید وحید بهمنتون چی مینویسه. دارن از این قتل که در وهله اول قتلی است که بنا به مناسبات اجتماعی اجازه اجرای خواسته های نرین سالاری در جامعه رو میده، تنها به بخشش بسنده میکنن. یه بخشش رو به ما میگن که ما باورمون بشه اینها هم دردشون اومده. جمهوری اسلامی عاملشه، قاطی نکنین، ما زن و مرد نکنین، زن و مرد نکنین. چی بکنن؟ چی بکنن وقتی 375 تا 450 زن کشته میشن؟ آیا میتوان؟ شعورش هم که ندارین، واقعا ندارین. یعنی یه عده به واسطه اتفاقا جنسیتشون دهنای گشادشون رو باز میکنن، تحلیل میکنن و میگن جمهوری اسلامی بره همه چی حل میشه. دروغگویید شما. همین الانش هواداران شما و کسانی مثل وحید بهمنتون در شبکه‌های اجتماعیتون وقتی فحش‌های جنسی میدین، وقتی زنها رو پتیاره و جنده و غیره و غیره و غیره میخونید، وقتی بر اخلاقیاتی تکیه میکنین که بتونین این زنها رو مورد نفرت جامعه قرار بدین، برای چی ناراحت باشین که اینا به قتل برسن؟ و تازه اوایلش فکر میکردین که الهه حسین نژاد هوادار شما هاست، برای همین رضا پهلویتون بیانیه داد. حالا که دیدین نرگس محمدی فالو میکرده، از توماج میذاشته، از شاملو که شما او رو به عنوان 57 ازش اسم میبرید شعر میذاره، با درد مردم همراه، کتابخوانی رو تشویق میکنه، لااقل بقیه متوجه میشن که نظرات سیاسی الهه بسیار گسترده تر از این بوده که در دام فریب شما بیفته. هنوز جوهر پیام رضا پهلوی برای مراقبت مردان ایرانی از زنان ایرانی خشک نشده بود. مچ زنش رو برید و او رو به قتل رسوند. چقدر دردناکه، چقدر دردناکه. الهه دید وسیع تری داره، به گوشه و کنار دنیای سیاست چنگ میزنه تا بتونه دنیای بهتری رو تصور کنه. فقط برادر معلولی که دولت هیچ مسئولیتی در قبالش نمیپذیره و او مجبوره در تأمین مخارجش کمکش بکنه. تمام اینها رو داریم در مورد الهه حسین زاده میبینیم. از اون ور قاتل رو داریم، یک فرد ایدئولوژیک نزدیک به حاکمیت، عضو هیئت ها نزدیک به حاکمیت، نه به لحاظ اینکه رده و مقامی داشته، نه او شهردار اسبق تهران نیست، او نماینده شورای شهر تبریز نیست. اونها اگه بودن راههای فراری هم داشتن. یک آدم معمولی متأثر از مغزشویی حاکمیت در رابطه با زنانه. این آدم میتونست و ظرفیت اینو داره که سعید حنایی دیگری شود، که پاک سازی کند، که جامعه را
از آلودگی ها نجات داد. و چه کسانی جز زنان این آلودگی رو باز تولید میکنن؟ ببینید سعید حنایی 16 زن رو میکشه، زنی که کارگر جنسی بودن. آیا به مشتریان اونها هم کاری دارد؟ خیر. زنان مرکز فتنه، همان چیزی که نه تنها در اسلام بارها ازش اسم آورده میشه، همان چیزی که در هر مهمونی خانوادگی، در هر جمعی، در هر سریالی بارها گفته میشه، دقیقاً از دهن امثال علیرضا کیانیشون میاد بیرون. ووکیسم میتونه فاشیست باشه، محسن بناییشون میگه. فاشیسم نباید حتما چکمه پاش باشه. ما که گفتیم اینو، ما که گفتیم میتونه مثل شما کراواتی باشه و ضد زن، میتونه مثل شما کراواتی باشه ادای انسان مدرن و دموکرات رو در بیاره و در عین حال به شدت عقب مونده و خواهان ترمیم این مناسبات با تغییر روبناش باشه. مگه شماها نمیگین با فرماندهان سپاه هم میتونین همکاری کنین تا دولت گذارتون رو تشکیل بدین؟ مگه شماها نیستین که کل ترکیبتون رو نگاه کنن، اون جمعیت منیقتون رو نگاه کنن، اون تظاهرات های لومپن ها و لاتاتون رو نگاه کنن؟ مگه ضدیت با زن جز اینه که تو خیابون راه بری و حالت جنسی تو حواله اینو اونو بکنی؟ این فیلمو ببینید. خست همین ننت که جلوته شیر تو کاسه، شیر تو کاسه، شیر تو کاسه ننت که جلوته ننت جنات هنوز داده بگیر فاحشه بگیر بیماره بفرست برای سپاه بگو خار مادر را در اینجور سرویس کنم. بفرست برای سپاه بگو میدونستی؟ زنی که گفتی باباش کیه؟ جنگ خانوم. این سلطنت طلبه، ببینیدش وحشتناکه. داره جلوی یارو که هر آدم عقب مونده و مرتجع و جنایتکاری هست بهش میگه مادرتو، به مادرش داره تهدید به تجاوز میکنه و با چه شعفی اینو میگه. اینم یک سعید حنایی است. اینا در درون خودشون همشون یک سعید حنایی دارن. اونی که زنش رو میزنه با یک سیلی فقط تا یقه بسته بپوشه، تا یاد بگیره چجوری جلو بقیه حرف بزنه، تا یاد بگیره تا اون کسی که تا سرحد قتل در رابطه با یک دختری که اصلا نمیشناستش میره. همه اینا میخوان ما رو درست کنن. مگه اون زن و مرد ترنسی که کشته میشن توسط خانواده‌شون، مگه اون دختر همجنسگرایی که کشته میشه توسط خانواده‌اش در زیرزمین خونه حبس میشه، مگه علیرضا منفرد چی بود؟ همه کسانی که ساختارهای مرد سالارانه شما رو زیر سوال ببرند، چه در جمهوری اسلامیتون چه در نظام شاهنشاهی قبل از انقلاب، متهم به مرگن و مردان از سوی خدا روی زمین دارن این کنترل رو اعمال میکنن. قرار ما زنها بترسیم. اصلا وارد تناقضات خبری داستان قتل الهی حسین نژاد نمیشم که آنقدر زیاده. به برخیش من در شبکه‌های اجتماعی اشاره کردم که ما رو اصلا به همون جایی میرسونه که همیشه میدونستیم. یعنی جمهوری اسلامی هیچگاه حقیقت رو نخواهد گفت، هیچگاه ما حقیقت رو نمیفهمیم. روز اول 2 تا رو میارن، بعد میگن که گوشی رو میخواسته بدزده، بعد یارو میگه آقا گوشی میخوام چی کار؟
این یه جوری بود اصلا بی‌حیا بود بابا، مخالف بود، یه چیزایی میگفت. یعنی همه زنها اینجوری هم؟ من بابا گناه اونم الان افتاد گردن من که من کشتمش. خون هست رو صندلی پشتی هست. شاید نباشه. الان نگاه کن. جاشو بلدی دقیقاً. آره میاد. شاید پیدا میکنه. هر کاری از دست. اونم خوب کردی، حقش میاد. زن با من دیگه داداش. من قول بدادم با من. هر چی خاصی به من. تا الان رو من به قرآن نبودم 95 چی بردم ولی نداره. بعد چی شد تو ماشین رو من بگو. CBS به فرض نوتونی همیشه اصلا داغون شده بود این سر گاهیه ایران خوب کرد، خوبش کرد، حقش میاد. از خودش دفاع میکنه فلان خدای از بیدره به تدا و تصویر نه آقا بعد آخرش چی دیدیم از خودش دفاع میکنه مثلا گفت نه خلافم اینطوریه فعلا من ناراحت شده گفتم یعنی تمام زنان اینطوریه بعد گفتم که اینطوری این حرفای قاتله، متهم به قتل، متهم به قتلی که امید داره با گفتن این حرفها بتونه دل حاکمیتی رو که این در اون تربیت شده و یاد گرفته رو به رحم بیاره که بفهمن این از خودشونه بابا. و اون طرف صحنه پلیس های دیگه یا حاضرین میگن آره خوب کردی. بعد عده‌ای در شبکه‌های اجتماعی میگن این روش بازجوییه، در همه جای دنیا هم هست. شما در کجای دنیا دیدین که به یک قاتلی که صحیح و سالم، متهم به قتلی که صحیح و سالم نشسته، یک، بدون وکیل ازش بازجویی بشه، آن هم به این شکل. دو، بدون اینکه ضبط بشه این اسناد برای دادگاه بتونه استفاده بشه دقیق، سوالها مشخص و در شرایطی باشه که بشه بهش استناد کرد. این بازجویی آنچه نداره استاندارد بازجوییه، بازجویی که قرار استفاده بشه در یک دادگاه منصفانه و شفاف، برای اینکه ازش درس گرفته بشه، برای اینکه حقیقت مطرح بشه و زنها و دخترها بدونن چه داره میگذره و قوانین با قاتلین اونها چه برخوردی میکنه. اما مگه قوانین اومده فقط با قتل و جنایت علیه زنان برخورد بکنه؟ کجاست اون جایی که قوانین میبایست یک، جلوی تبعیض رو بگیره، دو، آموزش بده، سه، حمایت بکنه و برای جلوگیری از این اتفاقات، از این فجایع ابزار کارآمد و کافی در اختیار بگذاره؟ خب نیست. بعد یه عده میان میگن زن و مرد یکی هم. ببینید آخه ما یکی هستیم، ما رو جدا نکنین، اینجا حمام زنانه مردانه نیست. میدونین کجاست؟ ما در جهانی زندگی میکنیم که هر روز زنان با شنیدن صدای پای یک مرد پشت سرشون باید بترسن. هر روز زنانی از عصبانی شدن شوهرانشون در خونه هاشون باید بترسن. هر روز زنان از سوار شدن بر یک تاکسی، راننده تاکسی رو که نگاه میکنن باید ارزیابیش کنن و بترسن تا برسن به مقصد. زنان باید در خیابان برای نشون دادن تارموشون بترسن. اما جهت اطلاع رضا پهلوی و علیرضا کیانی که زحمت ندادن و تمام دار و دسته سلطنت و کثافت گندیده مردسالاری درون شما که اسپرم مردانه براتون اونقدر مقدسه که تا حد سرداری و رهبری یک مملکت میرسونید، شما دقیقاً اونجایی زنان رو تنها میذارید که حتی یک زن رو، نیازها و خواسته هاش رو نه میشناسین، نه یک کتاب فمینیستی خوندین، نه اصلا میدونین جنبش‌های اجتماعی زنان چگونه عمل کرده و بعد میگین فقط دلیل جمهوری اسلامی. انگاری که نه در فرانسه قتل زنان وجود داره، نه در آلمان وجود داره، نه در اون آمریکایی که آقای
رضا پهلوی شما زندگی میکنی در همون واشنگتن یا همون پاریسی که رفتی عروسی دخترتون رو گرفتین. روزانه 10 زن در اون پاریس زن رو سنگسار کردن چند سال قبل، یک دختر الجزایری رو. زن کشی یک پدیده جهانیه. وقتی میگین جمهوری اسلامی فقط کرده، در واقع خیال مردان اطرافتون رو راحت میکنین که ما شما رو در دید و زیر فوکوس جامعه نمیذاریم. ما مردان منزهیم، شما نیستید. شما منزه نیستید. شما مادامی که به طور آشکار علیه این نرینه سالاری، علیه این خشونت مردانه موضع نگیرید، ساختارها فرض کنید عوضش کنید. همونطور که گفتم در آلمان و در بسیاری کشورهای دیگه مگه زن ستیزی متوقف شده؟ تونستن کاهشش بدن، اما مرد سالاری دائم داره خودشو بازتولید میکنه. هر سنگری رو که از دست میده سنگر دیگری رو سعی میکنه فتح کنه. کما اینکه در جنبش زن زندگی آزادی این رخ داد. شعار زن زندگی آزادی که مدتها سردر شبکه‌های اجتماعی همه شماها بود، وقتی دیدین که دارن راستی این جنبش میره که زنان رو مطرح بکنه، رهبری زنان رو بپذیره، زنان رو و مطالباتشون رو بیاره در سطح جامعه، یادتون افتاد که مرد میان آبادی رو بچسبونیم بهش، یکی یکی اضافه کردید. شما بودید که میترسیدید حتی از شعار زن زندگی آزادی. شما بودید که با فوش‌های جنسی به زنان سعی کردید شبکه‌های اجتماعی رو تسخیر بکنید. شمایید که همچنان وقتی به زنان فعال درون جامعه ایرانی برخورد میکنید کریه ترین ادبیات ضد زن رو استفاده میکنید. شما همه اون کسانی که اندام جنسی زنانه رو بهانه‌ای برای فحاشی و اندام جنسی آلت جنسی مردانه رو بهانه‌ای یا ابزاری برای تهدید زنان به کار گرفتن، در چنین قتل‌هایی سهیم. اسمش میخواد باشه هابیل قابیل، میخواد باشه علیرضا کیانی، میخواد باشه شهرام ماکویی و همه کسان دیگری. چون وحید بهمن که وقتی در مورد یک زن نقد میکنه بگه شادی امینه پتیاره، وحید بهمن از تو براحتی یک بهمن فرزانه میتونه ایجاد بشه. وحید رنجبری میتونه اسمش بهمن فرزانه باشه به سادگی. وقتی که منو در بیابونی در تهران جلوی ماشینش ببینه و من از حرفام دفاع بکنم و او عصبانی بشه، یهو میگه بزرگوار اینجا رو دیگه تحمل ندارم، تا اینجا اومدی بقیهش نه، پتیاره و چاقوش رو بکشه بیرون. این چیز عجیبی نیست دوستان عزیز. وقتی از مردان خشونتگر حرف میزنی، اینا مردای ویژه‌ای نیستن، اینا همونایی هستن که در کنار ما هستن، همون کسایی هستن که احتمالاً در یک سالن سینما میبینیمشون و باهاشون سلام علیک میکنیم، همون کسایی هستن که احتمالاً در تظاهرات و برنامه‌ای میبینیمشون و دستشون رو میفشاریم، همون کسایی هستن که صحنه رسانه رو اشغال کردن، هر روز میان تو رسانه دهنای گشاد و زشتشون رو باز میکنن، از حقوق زنان حرف میزنن و به فکرشون هم نمیرسه که بگن چرا من رو دارید دعوت میکنید، چرا زنان حضورشون باز غایبه. میدونید چیه؟ برید BBC رو ببینید. برید ببینید
جمال موسوی مدراتور برنامه است که راجع به قتل الهه حسین نژاده و کیو دعوت کرده؟ برید ببینید. ناصره در تمام طول بحثشم هیچ موضوع خشونت بر زنان، موضوع مناسبات قدرت بین مردان و زنان، اون کسایی که میگن زنان مردانه نکنین شعورش رو ندارن، مناسبات اجتماعی نمیشناسن، اساسا چیزی به اسم مناسبات قدرت رو باور ندارن. برای همینه که دوستان عزیز در آینده هم برای از بین بردن این روابط قدرت بین زن و مرد تلاشی نخواهند کرد، چون همین امروز بهش باور ندارن. به ما میگن زنان مردونش نکنین. شما بودین 46 سال از رفتن به استادیوم محروم بودین؟ شما بودین که 46 سال باید رو سری سرتون کنین؟ شما این که 46 سال حق ارث نصف برادرتون دارین؟ شما این که 46 سال حق طلاق ندارین؟ شما این که بچه رو به دنیا میارین و برای حق حضانت و سرپرستیش میبایست بجنگید؟ شما این که وقتی طلاق بگیرید متهم درجه اول هستین در جامعه؟ شما این که اگه یکم بخندین بهتون میگن طرف وله؟ چطور انتظار دارین ما این همه تفاوت و تبعیض قانونی و اجتماعی رو ببینیم و بعد بگیم هممون انسانیم؟ زن و مردا یکی هستن. حتی در قانون ارتجاعی قصاصشون همین امروز برای همه اونایی که مخالف اعدامن میگن، من جمله من که از اعدام قاتل الهه حسین نژاد دفاع نمیکنم، همونطور که از اعدام قاتل کبرا رضایی دفاع نمیکنم. اما اگر قرار باشه این قانون اجرا بشه، خانواده های داغدار این بچه ها باید بتونن نصف دیه قاتل رو تأمین بکنن. گفتم کبرا رضایی، راستی اسمشو شنیده بودین؟ افغانستان نیست. سلطنت طلبی نوشت کبرا رضایی را قاطی نکنید و زیرش زد شعار حزب نوین ایران رو زد. شعار حزب ایران نوین یا حزب نوین ایران رو زد که گفته بود اخراج افغانی خواست ملی است. و اون کسی که احتمالاً کبرا رضایی رو کشت هم ضد مهاجر افغانستانی بود و هم ضد زن. چه ترکیبی! ناسیونالیسم افراطی، سکسیسم افراطی. و اون کسایی که در خارج از ایران نشستن و از اینا دفاع میکنن. کسی که قتل کبرا رضایی رو میتونه ازش بگذره چون افغانستانی بوده، فردا از قتل یک زن بلوچ هم میتونه بگذره و چشم ببنده. البته رسانه‌های دیگه هم دست کمی نداشتن. اجازه بدین برگردم به موضوع رسانه. اون از BBC، اون از ایران اینترنشنالش، اون هم از تحلیل‌های آبکی و دوزاری و سطحیه، بیشتر شبیه فیلم‌های جنایی من و توشون. رسانه‌هایی که 5-6 سال قبل موظف بودن برای رعایت درصد مصاحبه شوندگان و یا در چنین مواردی برای اجازه دادن به پرسپکتیو زنانه در این موضوع، تجربه زیست زنانه بسیار مهمه وقتی در مورد این موضوعات حرف میزنیم. چطوری شما میتونین این همه عقب گرد داشته باشین؟ چطور میتونین از این فضایی که جریان ناسیونالیست فاشیست ایرانی ایجاد کرده، فضای بسیار ضد زن، شما توش احساس آرامش بکنین؟ چطور؟ و در این آرامش فراموش بکنین وظایفی که بر عهده‌تونه به عنوان رسانه. چطور میتونن این مجریای زن چپ و راست، حالا از مجریای مردم انتظار نداریم، از زناش هم نداریم، ولی لازمه بگیم تا مردم بشناسنتون که چطور زنانی که این تجربیات رو داشتن در خود خارج از کشور، شما صداشون رو خفه کردین تا یه عده مرد رو بیارید و ازشون راجع به خشونت بر زنان نظر خواهی کنید، تحلیل کنن مرگ الهه.
شرم‌آوره. شماها در حذف زنان، بی ارزش انگاشتن زنان در این جامعه نقش دارید. هر روز یک عده فرتوته با یک نقشه ایران در رسانه‌های شما جا پیدا کردن و روایت و تجربه زنان و زندگی هاشون حذف شده. اینم وضعیت رسانه است. بعد آقایون میگن اگه جمهوری اسلامی بره مشکلات حل میشه. یه دولت ملی بیاد همه چی درسته، به شما قول میدیم. سالی که نکوست از بهارش پیداست. موضع‌گیری شما در مورد تمام این اتفاقات، عدم موضع‌گیری شما در مورد خطر اعدام 3 زندانی سیاسی زن، بریش مرادی، شریف محمدی و پخشان عزیزی، نشان اینه که شما اساساً نه زنان نه زندگی هاشون براتون مهم نیست. شما تمام تلاشتون رو کردین که زنان زندانی رو بی‌اعتبار کنین. شما تمام تلاشتون رو کردین که به لاک ناخن و رژ لب این زن و اون زن فعال گیر بدید. شما ضدیتتون رو با زنان هزینه داده برای مبارزه علیه جمهوری اسلامی تا اونجا نشون دادین که تا حد آرزو و طلب مرگشون رفتید. این وضعیتی است که ما در اون به سر میبریم. و البته یادتونه رضا پهلوی وقتی که این توییتو زد که از مردان ایرانی خواست که از زنان ایران مراقبت کنن، انگار که این قاتلین از جای دیگه ای میاد. اطلاعاتی اگه دارین آقای پهلوی ما بدونیم، اگه این قاتل واقعا ایرانی نیستن و مثل رژیم جمهوری اسلامی اشغالگرن، بگین باشون برخورد بشه. اینا هم از یه جای دیگه اومدن یا ایرانی هستن و مردایی هستن ضد زن. شما اینقدر روی این وحدت ملیه و کوروش حساب کردین که فراموش میکنین زنان این جامعه دارن دائم از سوی مردان مورد کنترل، خشونت و حذف قرار میگیرن. و شما میدونین چه منافعی دارین که نمیخواین تضاد منافع بین مردان و زنان رو درک کنین. زنان از برهم ریختن این مناسبات سود میبرن. زنان از قوانین حمایتی سود میبرن. زنان از مشارکت در حوزه‌های تصمیم گیری و شرکت در و حضور در قدرت سود میبرن. اما شما راجع به همه اینا سکوت کردین و سکوت میکنید، چون منافع تاریخی شما اجازه نمیده این جنبش زنان رو به جلو برونید، فوت کنید، آتشش رو پربارتر کنید. به نفعتون نیست. مگه تعارف داریم؟ یه ده مردین همتون. شما اصلا اگه این کارو بکنی اصلا اسپرم بودنت میره زیر سوال. اصلا یعنی چی؟ پس ولیعت مگه نبود پسر بزرگ شاه باشه؟ حتی اگه بی‌لیاقت و بی‌عرضه باشه، اسپرم شاهه و پسره. یکی میگفت اگر این بیانیه رضا پهلوی رو میخوندم و نمیشناختمش، میگفتم اینو کسی نوشته، فقط کسی میتونه بنویسه که دختر نداره. این که 3 تا دختر داره، فاطمه فرح و نور زهرا و ایمان لعیا. بهش گفتم از همین اسامی بفهم که به کجا اینها وصل تفکرشون، روی چه عقب موندگی اجتماعی حساب باز کردن، روی مذهب در جامعه حساب باز کردن، روی سوء استفاده از احساسات مذهبی مردم حساب باز کردن و در اینجا هم روی دفاع مردانی که زن ستیزن
دلشون نمیخواد اونا رو برنجونن، دلشون نمیخواد این مردان رو، چون تو هوادارشون پرن، برید ببینید. ولی آیا این فقط برمیگرده به سامانه پهلوی و پهلوی ها و خاندان کاخساز و ایرانساز پهلوی؟ نه، متاسفانه گستره این مرد محوری و نرین سالاری وسیع‌تر از اینه. هر روز خبرهای این چنینی میاد، داغ میشه. سما جهانباز 3 سال پیش در شیراز گم شده و هنوز اثری ازش نیست. 10 مورد دیگه هم هستن که چند سال، 3 سال، 4 سال، 5 سال مفقود الاثرن و اثری ازشون نیست. همونطور که میبینید در بسیاری از موارد دستگاه انتظامی، پلیس کمک کرده به قاتل. مردانی که اونجا کار میکنن عین اونا فکر میکنن. نبودن زنان در چنین نهادهایی باعث میشه که با خیال راحت، نه اینکه اگر زنان باشن ضرورتا همه چی درست میشه، نه، ولی خیلی چیزها عوض میشه. به این معنی که حضور زنان امروز در وقتی میخوان یک زن خشونت دیده رو ازش سوال بکنن، باید تحت شرایط خاصی بازجویی صورت بگیره، امنیت زن تامین بشه و همه اینا رو میدونیم که در ایران وجود نداره. اما اجازه بدین بگیم خیلی خوب، الهه حسین نژاد رو از دست دادیم. در همون روزهایی که خبر قتل الهه حسین نژاد منتشر شد، رضا پهلوی مشغول تدارک عروسی دخترش ایمان لعیا بود. البته که نمیشه عروسی به خاطر یه قتل در یک کشور عقب انداخت. خواهش میکنم منو متهم به این نکنی که درک از زندگی خصوصی و تفاهم برای برنامه های آدم ها ندارم. شما آزادید مثل تاکنون در هر جزیره‌ای که میخواید عشق و حال بکنید، در هر جایی که میخواید میلیاردهاتون رو خرج بکنید بکنید. اما تصویری ارائه ندید که گویا فردا در ایران هم همه میتونن در چنین سالن‌های 2 شبانه روز جشن بگیرن و روزنامه های اصلیشون که از عربستان هم تأمین مالی میشن برندهای مد لباسهای اینها رو تبلیغ بکنن. انگار هر زنی در ایران، شما روی حسرت انسان ها حساب باز کردید و جامعه فکر میکنه میتونه افتخار کنه به چنین خانواده اگه بیان سر کار. آخه مثلا زن مجتبی یا زن علی خامنه‌ای چی دارن که بهشون افتخار کنیم؟ حداقل اینا شیک هستن. جامعه تا مادامی که این چنین فکر میکنه قربانی این چرخ هست، این میره اون میاد، این میره اون میاد، الهه کشته میشه، سما کشته میشه. میخواین همینجور من اسم دختر ردیف کنم و هر اسمی میگم شما رو یاد 10 قتل زنان بندازه. هر چی بگیم، ساناس، سلماس، سهیلا، سحر، مریم، فاطمه، مهشید، شهلا، شهره، پگاه و هر اسمی بیاریم، روناک، هر اسمی بیاریم، در این تاریخ خونبار زنان میتونه اسم یک قربانی قتل باشه. قربانی خشونت که طبق آمار رسمیشون بیش از 3/4 زنان قربانی خشونت خانگی هستن به اشکال مختلف. بعد آقای میان میگن دولت ملی بیاد همه چی حله. لابد اون دولت ملی هم باید مال شما باشه. بده مرد سالاره ضد زن که در ادبیات تهوع‌آورتون دائم زن ستیزی و تبلیغ او شاهین نجفی تونه. ببینید کسی که به یه زن
مخالف سیاسیش میگه سیب گاز زده نظام. درکتون از زن اینه. اینم دوگانه نیست آقایون. اگه نفهمیدین بفهمید. شما در این جامعه امن ترید، شما انسان ترید، شما حقوق بشر دار ترید. شما علل حساب صاحب قدرتید. نگاه کنید ببینید وقتی وزرای کشورهای گوناگون جمع میشن چند مرد ایستادن و چند زن. ببینید قدرت جهان دست کیست. ببینید ایلان ماسک و ترامپ دارن جهانو میگردونن، یا نتانیاهو و هنیه و همه مردانی هستید که در گوشه گوشه این جهان دارید قدرت خودتون رو اعمال میکنید. ببینید ترامپ چگونه زن ستیزیشو اوریان کرد، در سیاست به اجرا در آورد. بعد اینا میان برای ما میگن زن مرد نکنی، اینجا این همون زن است. ادبیات پوپولیستی و سطحی شما درد میاره زنانی رو که دیدن که فرق دارن، میدونن که فرق دارن. از وقتی به دنیا میاد سن بلوغ براش تعیین میشه و از وقتی که فروخته میشه به خاطر فقر خانواده. در زمان شاه هم میشد، فکر نکنید جدیده. زمان شاه در بلوچستان و در بسیاری نقاط محروم دیگه آدم ها بچه هاشون رو میفروختن، دختراشون رو میفروختن. نمیدونم، موضوع خیلی دردآوره. در همه جا این زن ستیزی رو میبینیم. در عشق ابدی، در یک تاک شو تلویزیونی معمولی، در رسانه های خارج از کشور، در اپوزیسیون خارج از کشور و به طریق اولا در سیاست های جمهوری اسلامی، در سیاست های ضد زنش. یا جامعه میتونه با این فرهنگ ودا کنه، یا میتونیم ما اطرافیانمون رو به خاطر هر گفته‌ای که تحقیر و تبعیض زنان درش وجود داشته باشه یا مشوق خشونت بر زنان باشه رو پاسخگو بکنه، یا این چرخه همچنان ادامه داره. و پاسخ که کردن فقط به این معنی نیستش که وقتی حضوری هستید جواب بدید. اون جایی که دهانهای گشاد اینا تو شبکه‌های اجتماعی هم باز میشه و علیه حقوق زنان حرف میزنن یا سربسته تحت عنوانی که همه برابریم تبعیض به زنان رو انکار میکنن، اونجا هم باید جلوشون ایستاد. چقدر دردناکه که ما بدونیم دوستان ما، دوستان بچگیمون، همکلاسی های بچگیمون، مدرسه بزرگ ما با 300-400 دختر 3/4 دارن خشونت تجربه میکنن. از رضا پهلوی نشسته تو واشنگتن، البته نه اون موقع پاریس بوده، بگن مردان ایرانی وظیفه شماست تا زمانی که من نیامدم سر کار از زنان ایرانی حمایت بکنید، مراقبت بکن. مراقبت یعنی باشون برید بیرون، باشون سوار تاکسی، اینو تنها نرن بیرون ها. راهش سرکشی زنان، مسلح شدن زنان برای دفاع از خوده. این مسلح شدن اینجا با گاز اشک‌آور، با یادگیری ورزش‌های رزمی و با داشتن اپلیکیشن هایی که میتونه در زمان خشونت اونها رو جاشون رو مشخص بکنه و خشونت رو هشدارش رو بده به نهادی که رسیدگی میکنه بدون اینکه زن نگران تبعات قانونیش باشه. اینها راههایی است که در کشورهای دیگه داره تجربه میشه و در کشور ما نه یک خواست عمومی است و نه از سوی به اصطلاح رهبری ها مطرح میشه.
چرا خواست عمومی نیست؟ برای اینکه هر وقت زنان حرفی از خواستهاشون میزنن میگن این اولویت نداره، اولویت نداره. الان مسئله زنان اصلی، حالا چرا مسئله زنان مردونش نکنین؟ و به این ترتیب زنان در صف انتظار برای نوبت طرح مطالباتشون کشته میشن، حذف میشن، خشونت میبینن. و البته ما منتظر دولت ملی میمانیم. مرسی از شما که تا اینجای برنامه با من بودین. وقتی راجع به زنان حرف میزنیم، نه راجع به قربانیان، بلکه راجع به کسانی حرف میزنیم که عاملیت دارن. وقتی راجع به زنان حرف میزنیم، راجع به یک نیروی قدرتمند، صاحب فکر و مسئول حرف میزنیم. و این زنان حقشونه که در دنیایی بهتر، در امنیت، با قدرت و با اختیار بر جان و بدن خودشون زندگی کنن و از اسارت قید و بندهای مرد سالارانه خلاص بشن. به امید اون روز امیدوارم که نکاتی که در برنامه مطرح شد و دوست داشته باشی. این صداها باید تکثیر بشه. این صدای تنها من نیست، این صدای بسیاری دیگره که چنین تریبون هایی رو در دست ندارن. من از شما میخوام هر موقع برنامه رو دوست داشتید بفرستید برای دیگران. اجازه بدید صداهای جدید رو بشنون، صداهای دیگری رو بشنون. ما اینو به خودمون و آیندگانمون بدهکاریم. یادتون نره کانال رو سابسکرایب بکنید تا از برنامه‌های آتی مطلع بشین. برای دوستان آشنایانتون لینک این برنامه رو بفرستین و اگه دوست داشتین تو شبکه‌های اجتماعیتونم به اشتراک بذارید. درود بر شما تا برنامه آینده.